جوانها جای فرزند من هستید، بعضیتون جای فرزند، بعضیتون جای نوه. جا داره که من پدرانه چند نکته رو به شما عرض بکنم. اینو به عنوان سفارش پدر پیری به شما جوانهای عزیز از ما بپذیرید و یادتون باشه. توصیه اول منی موجودی خودتون رو، یعنی این نخبگی رو از خدا بدونید. این یک نعمتی است که خدا به شما داده. شکر کنید خدا رو. ارتباطتون رو با خدا زیاد کنید. از خدای متعال متشکر باشید و این تشکر رو به زبان بیارید بین خودتون و خدا. این بر توفیقات شما می‌افزایه. از انقلاب بدانید این هم یک نگاهه، یک لایه تفکر درباره این موجودی است. این حرکت عظیم عمومی کشور در راه علم، این از برکات انقلابه. اگر انقلاب نبود این چیزا نبود. و نیز از تأمین کنندگان امنیت کشور بدونید. شهید همدانی که چند روز قبل شهید شد، دیدید شما وقتی رفت همدان همه شهر آمدن تشییع جنازش کردن. این قدردانیه. اینا اسمی هم ندارن، یه تعدادشون معروف میشن، شناخته میشن، اکثرشون معروفیتی هم ندارن، اما اینا دارن امنیت رو برای من و شما حفظ میکنن. اونجایی که امنیت نیست هیچی نیست در واقع. سفارش دوم، روحیه جهادی را بر روحیه تافته جدا بافته بودن ترجیح بدید. یکی از خطراتی که گریبان کسانی رو که یه امتیازی دارن میگیره این است که احساس کنن تافته جدا بافتن. این یک بیماری شخصیتی است. نگذارید این بیماری در شما رشد بکنه. راهش هم این است که کار جهادی، روحیه جهادی در خودتون تقویت کنید. روحیه جهادی یعنی کار رو برای خدا انجام دادن، کار رو وظیفه خود دانستن. برای اینکه این روحیه جهادی در شما تقویت بشه، حضورتون در اردوهای جهادی خیلی خوبه. نگید وقتمون تلف میشه، نه، بیشترین و بهترین استفاده از وقت همینه. درستون رو بخونید، پژوهشتون رو بکنید، کارتون رو بکنید. در اردوهای جهادی هم که در دوره سال چند هفته‌ای انسان رو مشغول میکنه شرکت کنید. این شما رو با متن مردم آشنا میکنه، با مشکلات و معضلات جامعه که غالبا از چشم مسئولین دور میمانه این مشکلات آشنا میکنه. این اردوهای جهادی به مراتب بهتر از اردوهایی است که بعضی‌ها متاسفانه هنوزم معموله، با اینکه من هشدار دادم که اردو درست میکنن بفرستن اروپا، اردوی دانشجویی اروپا. یکی از اون غلط‌ترین کارها اینه. این از اون، این اردوی جهادی از او به مراتب بهتر و شرافتمندانه‌تر و مفیدتره. یک سفارش دیگری که میکنم، یکی از چیزایی که برای نخبه‌های ما پیش میاد، جوانای نخبه ما در کشورهای مختلف دنیا متقاضی کم ندارن، زیاد دارن. اینجا رو ترجیح بدید. به جای اینکه خودتون رو در معده بیرحم جوامع بیگانه هضم کنید، در کشور خودتون سازنده و تنظیم کننده مغز و سلسله اعصاب و استخوان‌بندی جامعه خودتون بشید. این افتخار داره، این شرفه. برای کشورتون کار کنید. میتوانید شما کشورتون رو بسازید، میتونید ضعفاشو برطرف کنید. ما ضعفای زیادی داریم، این ضعفا رو باید برطرف کنید. شما باید برطرف کنید. وقتی رفتید جایی، حالا گیرم یه پولی هم گیرتون آمد، یه مثلا امکانات رفاهی هم فرضاً، حالا اگر واقعیت داشته باشه، گیرتون آمد، اما شما اونجا در معده آزمند اجتماعهای بیگانه هضم خواهید شد. اینجا میتونید منشأ اثر باشید. توصیه آخر، مرعوب غرب هم نشید. درسته امروز غربی ها از لحاظ علم فناوری از ما جلوترن، خیلی جلوترن، اما شما مرعوب این جلوتر بودن نشید. چرا؟ برای اینکه شما از اونا بالاترید. اونی که شما میبینید امروز فناوری پیشرفته داره و صنایع و اختراعات و اینها داره، او 200 سال شروع کرده، شما 35 سال شروع کردید. شما میتونید این افتخار رو، نسل جوان دوره ما یعنی شما میتوانید این افتخار رو برای خودتون به ثبت برسونید که شما نسل جوانی بودید که توانستید کشور رو به مراحل بزرگ پیشرفت علمی برسونید. این افتخار خیلی افتخار بزرگی است. این افتخار میتونه برای نسل جوان دوره ما و
دوره‌های اولیه انقلاب باشه. خب اینا توصیه های ماست به شما عزیزان، برادران، خواهران، فرزندان عزیز من و جوانهای عزیز.